میگن هر کی برای خواسته‌هاش تلاش کنه دیر یا زود به موفقیت میرسه. نیکول کیدمن نمونه‌ای هستش از یک انسان موفق که مسیر سختی و پشت سر گذاشته. اون که از کودکی عاشق رقصیدن و بازیگری بود، ولی همه به خاطر قد بلندش اونو مسخره میکردن و بهش لقب بابا لنگدراز داده بودن. اما نیکول که در اون دوران چهره زیبایی هم نداشت، به تلاش‌های خودش ادامه داد تا بالاخره تونست راهش رو به تئاتر و سینما پیدا کنه. نیکول کیدمن استعداد بی‌نظیری در زمینه بازیگری داره و با سن کمی که داشت تونست جوایز زیادی به دست بیاره. این هنرپیشه استرالیایی که روز به روز زیباتر و جذابتر میشه، اخیراً در مصاحبه‌ای گفته بود حس میکنم بیشتر از همیشه جذابیت جنسی دارم. بابا لنگدراز هالیوود که توی مدرسه همه مسخرش میکردن، حالا یکی از زیباترین و پردرآمدترین هنرپیشه های تاریخ سینماست. چه اتفاقی افتاد که نیکول کیدمن از بازنشسته شدن منصرف شد؟ علت اینکه مادرش اون رو در آغوش نمیگرفت چی بود؟ چرا نیکول در مصاحبه‌ای گفته بود احساس حقارت میکنه؟ و ماجرای بوسیدن همبازی 10 سالش چی بود؟ You're not anybody in America unless you're on TV. But come with me. Personally speaking, I can't wait to watch life tear you apart. That is a big fucking deal! To inform me of my own interest. سلام رفقا، من آرش هستم و امروز قراره وارد زندگی نیکول کیدمن جذاب و دوست داشتنی بشیم. یکی از بهترین هنرپیشه‌های سینما که نقش‌های حسی رو فوق‌العاده خوب بازی میکنه. اینو بدون شک میگم و باعث میشه که شما وارد اون کاراکتر بشید و باش کاملا همزاد پنداری بکنید. پیشنهاد میکنم که این ویدیو رو تا پایان تماشا بکنید. چرا؟ چون باعث میشه که شما دیدگاهتون نسبت به زندگی تغییر بکنه. توی کامنت بنویسید که بهترین نقش آفرینی خانم نیکول کیدمن توی کدوم فیلمش بوده. لایک، کامنت حمایتی و سابسکرایب فراموش نشه. بریم ویدیو رو شروع کنیم. نیکول مری کیدمن در سال 1967 در ایالت هاوایی آمریکا متولد شد. اون زمانی به دنیا اومد که والدین استرالیایی اون با ویزای دانشجویی به طور موقت در ایالات متحده آمریکا بودن. مادرش جانل آموزشیار پرستاری بود و کتاب‌های همسرش رو ویرایش می‌کرد و پدرش آنتونی کیدمن بیوشیمیدان، روانشناس بالینی و نویسنده بود. نیکول یک خواهر کوچیکتر به نام آنتونیا داره که روزنامه‌نگار و مجری تلویزیون هستش. این هنرپیشه تابعیت دوگانه استرالیا و آمریکا رو هم داره. خانواده کیدمن مدتی رو در واشنگتن دی سی زندگی می‌کردن. این خانواده 3 سال بعد به استرالیا برگشتن و نیکول در سیدنی بزرگ شد و در مدرسه دولتی لینکو و دبیرستان دخترانه شمال سیدنی به تحصیل پرداخت. مادرش فمینیست خیلی تند و تیز بود و حتی حاضر نبود برای دخترهاش عروسک بخره. پدرش هم هر روز این دخترها رو با خرک ورزشی تمرین میداد و میشه گفت که ورزش بخشی از زندگی خواهران کیدمن بود. پدرش چیزهای زیادی به دخترانش یاد داده بود و قوانینی رو برای اونها تعیین کرده بود. این دو خواهر از همون ابتدای دوران نوجوانی باید هر روز صبح حرکت شنا انجام میدادن و نیکول هنوز این کار رو تکرار میکنه. نیکول کیدمن در مصاحبه گفته بود وقتی که 6 سال داشتم در مدرسه بودم و همه باید میگفتیم که پدرانمون چه چیزی به ما یاد دادن. من گفتم اون به من یاد داده که هر روز ورزش کنم و هیچ وقت به جمهوری خواهان رأی ندم و معلم ها از این حرفای من کلی خندیدن.
اون در سنین نوجوانی آموزش رقص، تئاتر و پانتومیم دید و علاقه شدیدی به رقص باله داشت و در سن 3 سالگی در رشته باله ثبت نام کرد و در دوران دبستان و دبیرستان استعداد ذاتی خودش رو برای بازیگری نشون. در دوران کودکیش یک دفتر یادداشت داشته که افکارش رو تو اون دفتر یادداشت می‌کرده و اکثر اونها افکاری تاریک و احمقانه بودن و همیشه پدر و مادرش نگران این مسئله بودن. اولین تجربه بازیگری اون در سن 6 سالگی بود، زمانی که اون در یک نمایش مدرسه‌ای در کریسمس ظاهر شد. نیکول آدم خجالتی هستش و در مصاحبه‌ای گفته بود من بسیار خجالتی هستم. من حتی از بچگی لکنت داشتم که کم کم از پس اون بر اومدم، اما همچنان اون کمرویی رو در خودم میبینم و حتی گاهی ترجیح میدم به جای اینکه با گروهی از مردم باشم تنها باشم. من خیلی اوقات دوست دارم تنهایی به رستوران برم و فقط یک کتاب با خودم ببرم. کیتمن با تماشای بازی مارگارت همیلتون در جادوگر شهر آز تصمیم گرفت که بازیگر بشه. اون در مصاحبه‌ای درباره دوران کودکیش گفته بود واقعا بلندقد بودم و دختری نبودم که نظر پسرها رو به خودم جلب کنم. لقبم بالین‌راز بود و با همین اسم من رو صدا می‌کردن. برای نمایش‌های مدرسه‌ای تست می‌دادم و همیشه رد می‌شدم چون بیش از حد قدم بلند بود. اما خیلی زود این شکست‌ها به موفقیت تبدیل شد. اون به تلاش‌های خودش ادامه داد و موفقیت رو در تئاتر فیلیپ استریت سیدنی به دست آورد. در طول سالهای نوجوانی اون در تئاتر فیلیپ استریت در شهر سیدنی در کنار نئومی واتس که این بازیگر هم اصالتی استرالیایی داره بازیگری رو شروع کرد. کیتمن نوجوان بازیگری رو برای خودش مثل پناهگاهی میدونست و دائما در سالن‌های تئاتر در حال تمرین بود و تصمیم گرفت با ترک تحصیل در دبیرستان تمام وقتش رو برای بازیگری بذاره. از سال 1983 کیتمن 16 ساله اولین نقش سینمایی خودش رو در فیلم استرالیایی کریسمس بوش بازی کرد. این فیلم داستان خانواده‌ای هستش که سعی میکنن مزرعه خودشون رو از توقیف دور نگه دارن. جالب بدونید این فیلم یک اثر بیادموندنی بود و هر سال این فیلم از تلویزیون پخش میشد. در همین سال 1983 این هنرپیشه در مجموعه تلویزیونی تعقیب در طول شب به ایفای نقش پرداخت و در فیلم کمدی اکشن BMX Bandits بازی کرد. This could become a habit. What if you can't give it up? نیکول همچنین در 2 موزیک ویدیو هم حضور داشت. جالب بدونید رابطه نیکول با مادرش رابطه خیلی صمیمی نبود و گاهی آرزو داشت مادرش اون رو در آغوش بگیره و به اون بگی که دختر فوق‌العاده‌ایه. اما مادر نیکول یک بار به اون گفته بود من از اون مادران نیستم که تو رو بغل کنم. من این کاره نیستم. پس از من این انتظار رو نداشته باش. اما زمانی که شرایط برای مادرش سخت شد نیکول به خوبی از اون مراقبت کرد. در سال 1984 وقتی که نیکول 17 سال داشت مشخص شد که مادرش به سرطان سینه مبتلاست. این موضوع تاثیر زیادی بر اون داشت و نیکول تصمیم گرفت که هر جوری شده به مادرش کمک کنه. اون بعدها در مصاحبه‌ای گفته بود زمانی که من 17 ساله بودم مادرم به سرطان سینه مبتلا شد و این موضوع به شدت منو تحت تاثیر قرار داد. شما با چشم خودتون میبینید که کسی شیمی درمانی انجام میده و این رویه 1 سال کسل کننده ادامه پیدا میکنه. این ناراحت کننده ترین اتفاقیه که در تمام زندگی من رخ داده، اما باعث شد که آگاه تر بشم. من باید در سن نوجوانی با مرگ مواجه میشدم. باید میفهمیدم که انسانها فانی هستن و روزی میمیرن. من مطمئنم که یک روز باران روی سرم خواهد بارید و یک روز هم آسمون برام آفتابیه و زندگی همینه. مادر کیتمن پیروز شد و سرطان رو شکست داد و اتفاقی که برای مادرش افتاده بود تأثیر خودش رو روی نیکول گذاشته بود. اون بعدها عضو برنامه پژوهش و درمان سرطان زنان در دانشگاه UCLA شد. اون در این باره گفته من بر این باورم که به همون اندازه‌ای که میگیرید باید پس بدید. بسیار مهمه که بیش از حد روی خودتون تمرکز نداشته باشید. در دهه 1980 اون در برنامه‌های تلویزیونی و فیلم‌های مختلف استرالیایی به ایفای نقش پرداخت و در سال 1987 در مینی سریال ویتنام ظاهر شد
که برای اولین بار جایزه مؤسسه فیلم استرالیا رو به دست آورد. I'm a friend of Derek's. در سال 1988 کیتمن در فیلم شهر زمرد بازی کرد که بر اساس نمایشنامه‌ای با این نام ساخته شده بود و دومین جایزه مؤسسه فیلم استرالیا رو به دست آورد. در سال 1989 اون در فیلم هیجان انگیز سکوت قبرستانی با سم نیل همبازی شد. این فیلم داستان زوجی هستش که برای فراموشی مرگ فرزندشون به یک سفر تفریحی میرن و با مردی جوون و مرموز آشنا میشن. با اینکه فیلم سکوت قبرستانی در گیشه شکست خورد، ولی باعث شد نیکول استعداد خودش رو برای اولین بار به نمایش بذاره و شهرت جهانی پیدا کنه و حالا این بازیگر در حال تبدیل شدن به یک ستاره هالیوود بود. اون در این سال در مینی سریال بانکو کیلتون هم به ایفای نقش پرداخت. در سال 1990 فیلم روزهای تندر اکران شد. این یک فیلم اکشن و ورزشی بود و نیکول کیدمن با تام کروز همبازی شد. نیکول در این فیلم نقش یک دکتر جوان رو بر عهده داره که عاشق یک راننده مسابقات اتومبیلرانی میشه. Isn't this what you were really looking for? Well, that's interesting enough, Mr. Trickle. But it's just not my specialty. روزهای تندر تونست با بودجه 60 میلیون دلاریش نزدیک به 158 میلیون دلار فروش بکنه. اما نکته مهم اینجا بود که یک جرقه‌ای بین نیکول کیدمن و تام کروز ایجاد شد و در سال 1990 اونها با هم ازدواج کردند. اون روز به روز بیشتر دیده میشد و ازدواجش با تام سهم زیادی در این موفقیت داشت. اما از همه اینها مهمتر نیکول و تام به یک زوج شناخته شده و جذاب در هالیوود تبدیل شده بودند. بعدها نیکول کیدمن اعتراف کرد که در اون زمان اینقدر شیفته تام شده بود که بعضی چیزها رو نادیده گرفته بود. یک سال بعد از ازدواج نیکول و تام اونها میخواستن بچه دار بشن، اما حاملگی خارج از رحم بود و اونها اولین فرزندشون رو از دست دادن. ازدواج در سن 23 سالگی تنها اتفاق مهم زندگی کیدمن در جوانی نبود. تنها 2 سال بعد و در سن 25 سالگی اون و تام دختری به نام ایزابلا و در سال 1995 پسری به نام کانر رو به فرزندخوندگی قبول کردند. در سال 1991 این هنرپیشه زیبا در فیلم لاست زدن با همکلاسی سابقش نئومی واتس همبازی شد. میشه گفت این فیلم بهترین فیلم نیکول کیدمنه که در زادگاهش استرالیا ساخته شده و فیلم لاست زدن برنده جایزه بهترین فیلم مؤسسه فیلم استرالیا شد. در سال 1991 نیکول کیدمن فیلم دیگه‌ای هم روی پرده سینما داشت. بیلی واتکیت یک فیلم گنگستری بود و نیکول در این فیلم با داستین هافمن و بروس ویلیس همبازی شد. گرچه این فیلم در گیشه شکست خورد، اما کیدمن برای بازی در این فیلم نامزد جایزه بهترین بازیگر نقش مکمل زن در مراسم گلدن گلوب شد، اما نتونست این جایزه رو به دست بیاره. در سال 1992 تام کروز و نیکول کیدمن دوباره با هم در فیلم دور و دورتر همبازی شدند. این فیلم روایتگر مهاجرت ایرلندی ها به امریکا برای زندگی بهتر بود. جوزف و شانون به آمریکا مهاجرت میکنن. اونها در ابتدا رابطه خوبی با هم ندارن، ولی آرام آرام به هم وابسته میشن. Tell me you like my hat. You're not wearing a hat. Say it. Say you like my hat. You're not wearing a hat. این دو بازیگر تونستن در فیلم زوجی جذاب رو به تصویر بکشن. در سال 1993 فیلم کینه توزی منتشر شد. داستان این فیلم درباره زوجی هستش که تصمیم میگیرن به خاطر مشکلات مالی یکی از دوستانشون خونهشون رو به اون اجاره بدن. ولی اونها متوجه میشن که دوستشون ریگی به کفش داره و در کارهای خلاف قانون دست داشته. این فیلم باعث شد اهالی سینما توجهشون به نیکول کیدمن جلب بشه. در همین سال 1993 نیکول در درام زندگی من بازی کرد. این فیلم داستان باب جونز رو روایت میکنه که به بیماری سرطان مبتلاست و باب تصمیم میگیره که برای فرزندی که هنوز به دنیا نیومده زندگیش رو تعریف کنه. در سال 1995 کیدمن در فیلم ابرقهرمانی بتمن برای همیشه در مقابل وال کیلمر و جیم کری نقش یک روانشناس رو بازی کرد که این فیلم با بودجه 100 میلیون دلاریش تونست 336 میلیون دلار فروش کنه.
در همین سال اون فیلم به خاطرش مردن رو روی پرده سینماها داشت که یک کمدی سیاه بود و با واکین فینیکس همبازی شد. داستان فیلم درباره رویای بسیاری از مردم جهان جریان داره و اون هم چیزی نیست به جز رسیدن به شهرت جهانی. سوزان با نقش‌آفرینی استادانه نیکول کیدمن زن جوان و زیبایی به شمار میره و آرزو داره که مجری تلویزیون بشه و از همین طریق به شهرت زیادی برسه. Good evening from the WWEN Weather Center. در واقع کیدمن نقش زنی روانپریش رو ایفا میکنه که یک پسر جوان رو ترغیب میکنه همسرش رو به قتل برسونه. به خاطرش مردن یک اثر هوشمندانه درباره میل ذاتی انسانها برای دیده شدن هستش. There are some people who never know who they are or who they want to be until it's too late. نیکول کیدمن برای بازی در این فیلم جوایز زیادی به دست آورد که مهمترین اونها جایزه گلدن گلوب بهترین بازیگر بود و حالا نیکول شهرت و محبوبیتش دو چندان شده بود. در سال 1996 این هنرپیشه در فیلم پورتری یک بانو با جان مالکوویچ همبازی شد. داستان این فیلم درباره یک دختر امریکایی هستش که ثروت زیادی به ارث برده و وارد رابطه نادرست با یک نقاش جنتلمن و با اعتماد به نفس میشه. With you, I'm happier than I've been in a long time. در سال 1997 نیکول با جورج کلونی همبازی شد و در فیلم اکشن صلحجو به ایفای نقش پرداخت. این فیلم داستان یک سرهنگ ارتش امریکا و یک کارشناس هسته‌ای هستش که به دنبال مجموعه سلاح‌های هسته‌ای روسیه هستند که توسط تروریست‌های چچنی به سرقت رفته. I'm not afraid of the man who wants 10 nuclear weapons, Colonel. I'm terrified of the man who only wants one. در سال 1998 کیدمن با ساندرا بولاک همبازی شد و در فیلم کمدی رمانتیک جادوی عملی به ایفای نقش پرداخت. سالها بود که کیدمن پاش روی صحنه تئاتر نذاشته بود که در سال 1998 اون در نمایش دیوید هار با نام اتاق آبی که در لندن افتتاح شد به تئاتر برگشت و برای بازی در این نقش نامزد دریافت جایزه لارنس اولیویه شد. در سال 1998 تام کروز همسر نیکول کیدمن برنده یک پرونده قضایی علیه روزنامه انگلیسی دیلی اکسپرس شد که ادعا کرده بود ازدواج اون با کیدمن یک داستان دروغ برای پنهان کردن همجنسگرایی تام کروز بوده. در سال 1999 کیدمن برای بار سوم با همسر اون روزهای خودش یعنی تام کروز همبازی شد و در آخرین فیلم استنلی کوبریک بزرگ نقش آفرینی کرد. فیلم چشمان کاملا بسته یکی از مهمترین و بدون شک بهترین فیلم‌هایی بود که نیکول کیدمن در اون زمان بازی کرده. داستان فیلم درباره زن و شوهری هستش که پس از یک مهمونی بزرگ بحث مهمی بین اونها شکل میگیره. این فیلم به دلیل داشتن صحنه‌های متعدد بزرگسالانه در بسیاری از کشورهای دنیا با سانسورهای زیادی روبرو شد. ولی با این حال به هیچ وجه نمیشه جریان ساز بودن اون رو در سینما نادیده گرفت. کیدمن بعدها در مصاحبه درباره این فیلم گفت من هنوز نتونستم از حال و هوای اون فیلم بیرون بیام. استنلی کوبریک و مراحل ساخت فیلم و دنیایی که در اون بودیم هنوز در خاطرم هست. فیلم فضای خاصی داشت که فراموش کردن اون به این راحتی صورت نمیگیره و اون دوران به نحوی قسمتی از زندگی من بود و من به شدت در استنلی کوبریک حل شدم. وقتی که به لحظات فیلم فکر میکنم میبینم که استنلی کوبریک و روزهای فیلمبرداری در من تاثیر زیادی گذاشته. اون دوران از زندگی من به نوعی تصفیه و پالایشی برای من بود. استنلی کوبریک یکی از فلسفی ترین و متفکرترین انسانهای معاصر بود و ای کاش فیلمهای بیشتری رو با اون کار کرده بودم. استنلی کوبریک 6 روز بعد از نمایش نسخه نهایی فیلم برای کروز، کیدمن و مدیریت کمپانی برادران وارنر درگذشت. نیکول درباره مرگ این کارگردان بزرگ گفته بود زمانی که خبر مرگ کوبریک رو شنیدم مشغول درست کردن شکلات برای بچه‌ها بودم، اما بعد از شنیدن خبر سینی رو به طرفی انداختم و به کلیسا رفتم و ساعتها برای اون دعا کردم. واقعا برام غیر قابل تصور بود که شخصی دیروز باشه و امروز دیگه وجود نداشته باشه. چشمان کاملا بسته شاهکار استنلی کوبریک در گیشه اونچنان موفق نبود و با بودجه 65 میلیون دلاریش تونست 162 میلیون دلار فروش کنه.
سال 2001 کیتمن 3 فیلم روی پرده سینما داشت. فیلم دختر روز تولد یک اثر جنایی و مهیج هستش که داستانش درباره یک کارمند بانکه که تصمیم میگیره از طریق اینترنت یک بسته سفارشی ازدواج از روسیه سفارش بده. در سال 2001 یکی دیگه از بهترین فیلم‌های نیکول کیدمن اکران شد. دیگران یک فیلم ترسناک بود به کارگردانی آلخاندرو آمناوار که نیکول کیدمن یک بازی فوق‌العاده رو به نمایش میذاره. We have to open all the curtains. I don't want any dark corners where someone could hide. Yes, ma'am. فیلم دیگران داستان مادری هستش که به همراه 2 فرزند خودش در خونه‌ای دورافتاده زندگی میکنه. بچه‌های اون به دلیل یک بیماری به نور حساسیت دارن و به همین دلیل زندگی اونها بدون قرار گرفتن زیر نور آفتاب سپری میشه. زندگی این خانواده پس از حضور 3 خدمتکار در خونه اونها دستخوش تغییراتی میشه و گریس میفهمه که حوادث عجیب و ترسناکی در پیرامون اونها در حال رخ دادنه. What have you done with my daughter? Are you mad? I am your daughter. You're not my daughter! این فیلم در گیشه عملکرد خوبی داشت و با بودجه 17 میلیون دلاریش تونست 209 میلیون دلار فروش کنه و جوایز مختلفی رو به دست آورد. فیلم دیگران با پایان شوکه کنندش قطعاً یکی از بهترین فیلم‌های ترسناک تاریخ سینما هستش که برای طرفداران ژانر وحشت بسیار جذاب و سرگرم کننده بود. در سال 2001 کیدمن به شهرتی بسیار بیشتر از قبل دست پیدا کرده بود، اما این موفقیت در سینما باعث شده بود که زندگی خصوصی اون هم دچار تنش بشه. در این سال مردم از خبر جدایی تام و نیکول کیدمن شوکه شده بودن. این زوج دلیل جداییشون رو فاش نکردن، ولی خیلی‌ها فکر می‌کردن که این جدایی به خاطر علاقه کروز به ساینتولوژی هستش. در اون زمان اون 34 ساله بود و راهی به جز جدایی از تام کروز باقی نمونده بود. زمان سختی بود و کیدمن از این مهلت استفاده کرد و بیش از پیش خودش رو با بازی در فیلم‌ها مشغول کرد. اون در گفتگویی در سال 2015 درباره این موضوع گفته بود: اگر بخوام کاملا صادق باشم، در اون زمان من داشتم از زندگیم فرار میکردم. نمیتونستم با حقیقت زندگی خودم کنار بیام و به عنوان یک بازیگر شما این امکان فوق‌العاده رو دارید که بتونید در زندگی شخص دیگه‌ای خودتون رو گم بکنید. اختلافات تام با نیکول بالا گرفت و در نهایت در سال 2001 این 2 هنرپیشه از هم جدا شدند. کیدمن در سال 2006 اعلام کرد که با وجود طلاق هنوز تام کروز رو دوست داره و این جدایی براش شوکه کننده بود. در همین سال 2001 فیلم مولن روژ به کارگردانی باز لورمن که یک فیلم موزیکال و عاشقانه بود روی پرده سینماها رفت که داستانش درباره شاعر و نویسنده‌ای هستش که به پاریس میره و در دام یک هنرپیشه کاباره گرفتار میشه. نیکول کیدمن برای بازی در این فیلم چندین ماه به تمرین آواز و رقص پرداخت تا به بهترین شکل ممکن نقش خودش رو ایفا کنه. این فیلم در مراسم اسکار در 8 رشته نامزد شد و نیکول کیدمن نامزد بهترین بازیگر نقش اول زن شد که نتونست این جایزه رو به دست بیاره. این فیلم همچنین در مراسم گلدن گلوب نامزدی‌های زیادی به دست آورد و نیکول برنده جایزه گلدن گلوب بهترین هنرپیشه زن شد و دومین جایزش از گلدن گلوب رو دریافت کرد. فیلم موزیکال مولن روژ با طراحی صحنه شگفت‌انگیزش تونست توجه بسیاری از اهالی سینما رو به خودش جلب کنه و اجرا و آواز خوندن نیکول کیدمن نقدهای مثبتی دریافت کرد. مولن روژ در گیشه هم موفق بود و با بودجه 50 میلیون دلاریش تونست به فروش 180 میلیون دلاری دست پیدا کنه. در همین سال نیکول در موزیک ویدیو رابی ویلیامز با نام یک چیز احمقانه حضور پیدا کرد. در سال 2002 نیکول کیدمن در فیلم ساعتها نقش آفرینی کرد و با مریل استریپ و جولیان مور همبازی شد. البته با توجه به گریمی که روی ایشون انجام شده چهره کیدمن تقریبا غیر قابل تشخیصه.
داستان فیلم درباره 3 زن هستش در 3 بازه زمانی مختلف و به این ترتیب فیلم قصد داره تا تفاوت‌های عمیق فرهنگی در نسل‌های مختلف رو به مخاطب نشون بده. What happens when we die? What happens? We return to the place that we came from. کیتمن در طول آماده سازی این پروژه از پروتزهای استفاده میکرد که روی بینی اون اعمال میشد تا این نویسنده رو در دهه 1920 انگلستان به تصویر بکشه. I am attended by doctors everywhere. I am attended by doctors who inform me of my own interest. این فیلم از نظر منتقدان موفقیت آمیز بود و جوایز و نامزدی‌های متعددی به دست آورد و نیکول بالاخره جایزه اسکار بهترین بازیگر نقش اول زن رو به دست آورد و اولین استرالیایی شد که برنده جایزه اسکار شده. And the Oscar goes to, alrighty, by a nose, Nicole Kidman. این بازیگر همچنین برنده جایزه بفتا شد و 3مین جایزه گلدن گلوب خودش رو دریافت کرد و مجله پیپل در همون سال اون رو زیباترین فرد جهان نامید. نیکول کیدمن در سال 2003 در 3 فیلم ظاهر شد. فیلم داگویل یک درام به کارگردانی لارس فون تریه بود که برنده جایزه نخل طلای جشنواره کن شد. داستان فیلم درباره دختر جوان یک گنگستر هستش که از دست پدرش فرار میکنه و وارد روستایی به نام داگویل میشه. در ابتدا بیشتر افراد روستا رابطه خوبی با اون دارن، اما کم کم رفتار مردم روستا تغییر میکنه و این دختر با بدترین رفتارها روبرو میشه. Please don't disappear, Tom. I need you. بازی نیکول کیدمن در این نقش بسیار باورپذیر و زیباست. اون به خوبی نقش زنی رو ایفا میکنه که تجاوز و رفتارهای غیر انسانی رو تحمل میکنه و درد اون اونقدر حقیقیه که تا مغز استخونتون نفوذ میکنه. جالب بدونید نیکول کیدمن با عوامل فیلم زیاد ارتباط برقرار نمیکنه که احتمالاً به خاطر اینه که از کودکی آدم خجالتی بوده و وقتی نیکول کیدمن برای فیلمبرداری این فیلم به سوئد رفت در 15 سال اخیر برای اولین بار بود که با هواپیمای عمومی پرواز میکرد و اون همه تیم تهیه رو برای صرف خاویار و شامپاین به خونش دعوت میکنه. این فیلم شبیه یک تئاتر ساخته شده، هیچ دیواری در اون وجود نداره و میشه گفت با یک فیلم تئاتری عجیب و غریب روبرو هستیم که داستان بسیار جذاب داره و پایان‌بندی فوق‌العاده‌اش که دلتون رو خنک میکنه. نکته مهم دیگه این که فیلم داگویل از فیلم‌های مورد علاقه خانم مریم میرزاخانی ریاضیدان برجسته ایرانی بوده و درباره این فیلم گفته چیدمان و دیواری وجود نداره، شما باید خودتون تجسم کنید. اگرچه این فیلم با نقدهای ضد و نقیضی همراه بود، اما کیدمن برای نقش آفرینیش مورد تحسین قرار گرفت. فیلم بعدی کیدمن در سال 2003 فیلم ننگ بشری بود که در مقابل آنتونی هاپکینز قرار گرفت. Having your husband come up behind you with an iron pipe and hit you in the fucking head, that is a fucking big deal. فیلم سوم نیکول در این سال درام جنگی کوهستان سرد به کارگردانی و نویسندگی آنتونی مینگلا بود. داستان فیلم در سال 1864 و 1 سال قبل از پایان جنگ‌های داخلی آمریکا جریان داره. یک سرباز پس از بهبود از یک جراحت مرگبار تصمیم میگیره جبهه جنگ رو رها کنه و عازم شهرش با نام کوهستان سرد بشه تا با دوست دوران نوجوانیش ازدواج کنه. کیدمن در کوهستان سرد یک بازی فوق‌العاده از خودش ارائه میده که با ناامیدی، وحشیگری و قدرت ترکیب شده و نیکول برای 6مین بار نامزد جایزه گلدن گلوب شد. کوهستان سرد در گیشه موفق بود و با بودجه 79 میلیون دلاریش تونست 173 میلیون دلار فروش بکنه. You better come with me. در سال 2004 فیلم معمایی و رمانتیک تولد اکران شد. زنی به نام آنا بعد از 10 سال از فوت شوهرش تصمیم به ازدواج میگیره که ناگهان کودکی 10 ساله پیدا میشه و ادعا میکنه که همون همسرش هستش ولی در یک زندگی جدید.
What do you want? You. You want me? Is that what you're saying? You're my wife. به خاطر داستان و فضای جدیدش این فیلم در گیشه مورد استقبال اون قرار نگرفت و میزان فروش اون از 25 میلیون دلار فراتر نرفت. ولی با این حال افرادی که اون رو تماشا کردن از اون به عنوان یک فیلم جذاب و بسیار سرگرم کننده یاد میکنن. ایفای نقش بسیار زیبای نیکول کیدمن در این فیلم باعث شد تا فیلم تولد در بین بهترین فیلم‌های اون جایگاه خوبی به خودش اختصاص بده. البته موضوع عجیبی هم درباره این فیلم وجود داشت. صحنه از فیلم که اون با همبازی 10 سالش حمام میکنه جنجال به پا کرد. اون طی یک کنفرانس مطبوعاتی در جشنواره ونیز به این جنجال پرداخت و گفت اینطور نبود بخوام فیلمی بسازم که در اون پسری 10 ساله رو ببوسم. میخواستم فیلمی بسازم که تو عشق رو بفهمی. نیکول کیدمن در فیلم تولد ممکنه احساس خشن، سرد و کمی سادیستی داشته باشه، اما اون چنان در نقش خودش فرو رفته که فیلم هم طلسم کننده و هم دلخراش میشه و نیکول برای بازی در این فیلم برای بار 7م نامزد جایزه گلدن گلوب میشه. در همین سال 2004 این هنرپیشه در فیلم کمدی و علمی تخیلی همسران استپفورد بازی کرد. در سال 2005 نیکول در فیلم مترجم با شامپن هم بازی شد. مترجم توسط سیدنی پولاک کارگردانی شده بود و یک تریلر سیاسی بود. داستان فیلم درباره زنی به نام سیلویا هستش که در آفریقا متولد شده و به دلیل بلد بودن زبانهای مختلف به عنوان یک مترجم شفاهی در سازمان ملل مشغول به کاره. یک روز اون به طور تصادفی مکالمه رو میشنوه و متوجه میشه یک رهبر آفریقایی که قراره در سازمان ملل سخنرانی کنه برنامه قتل اون ریخته شده. کیدمن در این تریلر پرپیچ و خم سیاسی نقش بسزایی داره و بار دیگه نقش زنی رو بازی میکنه که رازهاش به آرومی در طول فیلم فاش میشه. اگرچه این فیلم در باکس آفیس شکست خورد، اما بازی نیکول در این فیلم فوق‌العاده بود و نامزد جایزه گلدن گلوب شد. در همین سال 2005 نیکول کیدمن در فیلم کمدی رمانتیک افسونگر به ایفای نقش پرداخت که فیلم موفقی نبود. Money. That was my last thing as a witch. در سال 2006 نیکول در فیلم خز نقش یک عکاس رو به تصویر کشید و با رابرت داونی جونیور همبازی شد. در همین سال 2006 اون در انیمیشن خوشقدم به صدا پیشگی پرداخت که این انیمیشن در گیشه موفق بود و بیش از 384 میلیون دلار فروش کرد. در سال 2007 اون در فیلم علمی تخیلی تهاجم به ایفای نقش پرداخت و با دنیل کریگ همبازی شد. داستان این فیلم درباره سفینه‌ای هستش که منفجر میشه و ویروسی رو پخش میکنه که باعث تغییر در DNA انسان‌ها میشه. در همین سال اون در کمدی درام مارگو در مراسم عروسی بازی کرد که فیلم موفقی نبود و در گیشه شکست خورد. همچنین در سال 2007 نیکول در فیلم فانتزی قطب نمای طلایی من بازی کرد که بیش از 370 میلیون دلار در آمریکا فروخت. در سال 2008 نیکول کیدمن فقط یک فیلم روی پرده سینما داشت. فیلم استرالیا، همونطور که از اسمش میشه حدس زد، در استرالیا و در دوران جنگ جهانی دوم جریان داره. خانومی از طبقه اشرافزاده انگلستان به نام سارا اشلی در یکی از مناطق استرالیا زمین بزرگی رو به ارث برده و میل زیادی برای نگهداری از اون نداره. با این حال اون مجبور میشه به اون منطقه سفر کنه و در اونجا با طبیعتی وحشی و انسانهایی با خوی خشن روبرو میشه. سارا در این مسیر تجربیات زیادی کسب میکنه و با اتفاقاتی روبرو میشه که تا حالا در زندگیش اونها رو تجربه نکرده بود. Oh, it's beautiful. Oh, look at them jumping. در سال 2009 نیکول در فیلم موزیکال 9 بازی کرد و با دنیل دی لوئیس همبازی شد. در سال 2010 اون در فیلم لانه خرگوش بازی کرد و همچنین تهیه کننده فیلم هم بود. داستان فیلم درباره زن و شوهری هستش که پس از ازدواج زندگی خوبی رو پشت سر میگذرونن تا اینکه پسر 4 ساله اونها در یک تصادف رانندگی کشته میشه و زندگی خصوصی اونها با وجود جلسات روان درمانی باز هم به سمت نابودی میره. Feels like maybe I don't feel badly enough for you.
Maybe I'm not feeling enough. فیلم لانه خرگوش با جزئیاتی بسیار فوق‌العاده و نقش‌آفرینی بسیار خوب بازیگرانش مشکلات یک زندگی مشترک رو به تصویر میکشه. مشکلاتی که احتمالاً خیلی از مخاطبانش اونها رو با تمام وجود لمس کردن. در این فیلم کیتمن نقش یک زن عزادار رو بسیار باورپذیر اجرا میکنه و مورد تحسین منتقدان قرار گرفت و برای این نقش نامزد جایزه اسکار و گلدن گلوب شد. Why didn't he just make one? Another angel. I mean, he's God after all. Why didn't he just make another angel? در سال 2011 این بازیگر در فیلم کمدی عاشقانه فقط باهاش کنار بیا نقش آفرینی کرد و با آدام سندلر و جنیفر آنیستون همبازی شد. در همین سال اون با نیکولاس کیج همبازی شد و در فیلم اکشن و مهیج تعدی بازی کرد. در سال 2012 نیکول در فیلم تلویزیونی همینگوی و گلهورن بازی کرد که رابطه بین زوج روزنامه‌نگار ارنست همینگوی و مارتا گلهورن رو به تصویر می‌کشید. نیکول برای بازی در این فیلم نامزد جایزه امی شد. در همین سال اون در تریلر پیپربوی با متیو مکانهی همبازی شد. این فیلم داستان یک خبرنگار از میامی رو دنبال میکنه که به زادگاهش در فلوریدا باز میگرده تا یک محکوم به اعدام رو به درخواست دوست دخترش تبرئه کنه. البته نیکول صرفا در بازیگری فعالیت نمی‌کرد و از صدای خودش هم برای یک کتاب صوتی با نام به سوی فانوس دریایی استفاده کرد. در سال 2013 اون 2 فیلم روی پرده سینما داشت. استوکر فیلمی معمایی بود به کارگردانی پارک جان بوک که داستانش درباره ایندیا هستش که در روز تولد 18 سالگیش پدر مهربانش ریچارد در یک تصادف رانندگی از دنیا میره و دنیای ایندیا به هم میریزه و زمانی که عموی ناشناختش چارلی برای مراقبت از خانواده میاد اوضاع پیچیده تر میشه. India, come and say hello to your Uncle Charlie. نیکول در این فیلم نقش یک مادر ناپایدار رو بر عهده داره که مثل همیشه این نقش رو به بهترین شکل تصویر کشیده. Who are you? You were supposed to love me, weren't you? در سال 2013 نیکول کیدمن به عنوان یکی از اعضای هیئت داوران در جشنواره کن انتخاب شد. در همین سال 2013 اون در فیلم بیوگرافی مرد راه آهن ایفای نقش کرد. داستان این فیلم روایتگر واقعی زندگی اریک لومکس، افسر سابق ارتش بریتانیاست که توسط ژاپن دستگیر و شکنجه شده و پس از مدت‌ها درد و رنج و شکنجه روحی و فیزیکی متوجه میشه که افسر ژاپنی شکنجهگر اون همچنان زنده است. What's it called? The Birmingham train changed. Stop it, stop it. This is what you're going to do, isn't it? در سال 2014 کیتمن در فیلم گریس از موناکو نقش گریس کلی ستاره سابق هالیوود رو بر عهده داشت. نکته مهم این بود که خانواده گریس کلی داستان این فیلم رو به دور از واقعیت میدونستن، ولی نیکول در پاسخ به اونها گفت که با احترام تمام یاد این چهره افسانه‌ای هالیوود رو زنده نگه داشته. در همین سال 2014 اون در فیلم پیش از آن که بخوابم نقش زنی رو بر عهده داره که بعد از تصادفی که داشته هیچ چیزی رو به یاد نمیاره. همچنین در سال 2014 نیکول در فیلم پدینگتون ایفای نقش کرد. داستان این فیلم درباره خرسی باهوش هستش که به لندن میاد تا یک خانواده از اون نگهداری کنه، اما خرابکاری‌های پدینگتون باعث میشه اون خانواده نتونه ازش نگهداری کنه. در این سال اون در فیلم درام ملکه صحرا نقش جهانگرد و مأمور مخفی بریتانیا گرترود بل رو بر عهده داشت. جالب بدونید 45 دقیقه ابتدایی فیلم در تهران میگذره و خانم بل مأموریت داشت به عنوان مشاور سفیر 6 ماه رو در ایران بگذرونه. در همین سال 2015 نیکول کیدمن در فیلم راز در چشمانش رو بازی کرد که یک فیلم جنایی بود و نیکول نقش یک دادستان رو داشت. Don't they, Mr. Martin? Am I right there? در همین سال اون به روی صحنه تئاتر برگشت و در تئاتر عکس 51 بازی کرد و اون با استقبال از سوی منتقدین روبرو شد و دومین جایزه لارنس اولیویه برای بهترین بازیگر زن رو دریافت کرد. در سال 2016 این بازیگر در درام تاریخی نابغه حضور پیدا کرد.
در این سال کیتمن در فیلم شیر نقش مادرخوانده پسری هندی که هنگام تولد از خانواده‌اش جدا شده بود رو به تصویر کشید. نقشی که اون احساس میکرد با اون ارتباط داره چون خودش هم 2 فرزند خونده داشت. One day you'll tell me all about it. You tell me everything, who you are, everything. I'll always listen. کیتمن برای بازی در این نقش 4مین نامزدی اسکار رو به دست آورد. منتقدین اعتقاد داشتن کیتمن عملکردی قدرتمند و تکان دهنده در این فیلم ارائه میکنه. شیر در گیشه موفق بود و با بودجه 12 میلیون دلاریش تونست 140 میلیون دلار فروش کنه. در سال 2017 کیتمن در مینی سریال دروغ‌های کوچک بزرگ از شبکه HBO به تلویزیون برگشت. اون همچنین تهیه کننده اجرایی این مینی سریال هم بود و نقش یک وکیل سابق و خانه‌دار رو بازی می‌کرد که در یک ازدواج پرچالش و به لحاظ عاطفی دشوار گیر افتاده. کیتمن بعدها فاش کرد که بازی در این نقش اون رو با چالش‌های بزرگی روبرو کرد و باعث شد به لحاظ عاطفی احساس ناامنی و آسیب پذیری و به میزان زیادی احساس شرم بکنه. اون در مصاحبه گفته بود در زمان فیلمبرداری این سریال گاهی خیلی احساس آسیب پذیری و عمیقاً احساس حقارت میکردم. کیتمن برای بازی در این سریال برنده جایزه امی ساعات پربیننده در رشته بهترین بازیگر نقش اول شد. در سال 2017 این هنرپیشه زیبا در فیلم فریب خورده جلوی دوربین سوفیا کاپولا رفت و نقش یک مدیر مدرسه دخترانه در طول جنگ داخلی آمریکا رو بازی کرد. این فیلم یک موفقیت هنری بود و بازی کیتمن دوباره مورد تحسین قرار گرفت. در همین سال اون در فیلم چطور با دخترها در مهمانی گپ بزنیم بازی کرد. در همین سال 2017 نیکول کیتمن با کارگردان بزرگ یونانی لانتیموس در فیلم کشتن گوزن مقدس همکاری کرد و با کالین فارل همبازی شد. یک جراح ماهر تلاش میکنه تا پسرکی سختی کشیده و بی پناه رو تحت سرپرستی بگیره و از اون حمایت کنه، اما کارها زمانی به هم میریزه که پسرک تصمیم میگیره مرد رو وارد خانواده آشفته و عجیب خودش بکنه. کشتن گوزن مقدس از معدود فیلم‌های ترسناک روانشناختی نیکول کیتمن به شمار میره که تونست به موفقیت‌های زیادی دست پیدا کنه. همچنین در سال 2017 اون در فیلم قسمت بالایی بازی کرد که بازسازی فیلم فرانسوی دست نیافتنی‌ها بود و با برن کرنستون و کوین هارت همبازی شد. در سال 2018 نیکول در فیلم جنایی نابودگر نقش افسر پلیسی رو داره که یک مأموریت مخفیانه زندگی اون رو نابود میکنه. در این فیلم با یک نیکول کیتمن متفاوت و رنگ پریده روبرو هستیم. در همین سال 2018 اون در فیلم درام بویز ریزد بازی کرد و با راسل کرو همبازی شد. اون همچنین در سال 2018 در فیلم آکوامن حضور داشت که بیش از 1 میلیارد دلار فروش کرد و پرفروشترین فیلم نیکول تا به امروز بوده و در سال 2023 دوباره در قسمت دوم این فیلم هم بازی کرد. در سال 2019 مجله فوربس نیکول کیتمن رو با درآمد سالانه 34 میلیون دلار در رده 4م پردرآمدترین بازیگر زن قرار داد. در همین سال اون در درام سحر طلایی در نقش مکمل ظاهر شد. این فیلم با استقبال خوبی روبرو نشد و در گیشه شکست خورد، اما بازی نیکول مثل همیشه مورد تحسین قرار گرفت. در سال 2019 اون در فیلم بامشل بازی کرد و با شارلیز ترون و مارگو رابی هم بازی شد. داستان این فیلم درباره یکی از مجریان شبکه فاکس هستش که از پیشنهادهای بیشرمانه مدیرعامل این شبکه خسته شده و تصمیم میگیره تا قبل از پایان قرارداد خودش از این فرد بسیار قدرتمند شکایت کنه و از سایر خانم‌های این شبکه که این مشکلات رو تجربه کردن دعوت میکنه تا بدون ترس وارد این مسیر بشن. بازی هنرپیشه‌های این فیلم مورد تحسین منتقدان قرار گرفت و نیکول کیتمن نامزد جایزه انجمن بازیگران فیلم شد. کیتمن در سال 2020 در مینی سریال فروپاشی نقش یک روانشناس موفق رو بازی کرد که از شبکه HBO منتشر شد. در سال 2020 کیتمن تنها در یک فیلم بازی کرد.
جشن رقص پایان سال یک فیلم موزیکال بود و نیکول با مریل استریپ همبازی شد، اما این فیلم در گیشه شکست. دیگر در سریال 9 غریبه کامل که یک درام رازآلود و روانشناختی بود بازی کرد. داستان این سریال درباره 9 غریبه ها وارد یک پروتکل درمانی خطرناک میشن. Peripheral, on the edges of something, but no, I can't feel or I can't conjure. این سریال اثری جذاب هستش که نقش اصلیشو خانم نیکول کیدمن بازی میکنه و پیشنهاد میکنم اگر به ماشروم و این داستانا علاقه‌مند هستید بدونید فضاش چجوریه، حتما این سریال رو تماشا بکنید. اگر هم به ماشروم علاقه‌مند نبودید میتونید این سریال رو تماشا کنید و از بازی خانم نیکول کیدمن لذت ببرید. در سال 2021 اون همچنین در فیلم ریکاردو بودن که یک درام زندگی نامه‌ای بود بازی کرد و با خاویر باردم همبازی شد. داستان واقعی این فیلم درباره رابطه بین لوسیل بال و همسرش دزی آرناز، زوج هالیوودی هستش که زندگیشون با بحران روبرو میشه. پیش از فیلم برداری خیلی ها به انتخاب کیدمن برای نقش لوسیل بال انتقاد داشتن، اما پس از نمایش فیلم نقش آفرینی کیدمن با تحسین منتقدان مواجه شد و اون برنده جایزه گلدن گلوب بهترین بازیگر زن شد و علاوه بر این نامزد دریافت جایزه انجمن بازیگران فیلم و همچنین نامزد دریافت جایزه اسکار بهترین بازیگر زن شد. A witch puts a curse on a woman. She'll be adored by the man she loves, but only as long as she stays on this patch of ground. همچنین اون در درام تاریخی مرد شمالی ایفای نقش کرد. این فیلم در گیشه شکست خورد، اما منتقدین این فیلم رو دوست داشتن. You live still. A life of death. در سال 2023 اون در چند قسمت از مجموعه تلویزیونی عملیات ویژه که یک سریال مهیج جاسوسی بود بازی کرد. در سال 2024 نیکول در 2 سریال نقش آفرینی کرد: سریال مهاجران و زوج بی‌نقص. شاید خیلی ها فیلم چشمان کاملا بسته رو یکی از جنجالی ترین فیلم های ایشون بدونن، ولی این فیلم رو فراموش بکنید چون قرار فیلم بیبی گرل جنجالی تر باشه. بیبی گرل یک فیلم اروتیک هستش که نیکول کیدمن در اون نقش مدیر اجرایی یک کسب و کار موفق در نیویورک رو به تصویر میکشه که با کارآموز 28 ساله خودش رابطه عاشقانه برقرار میکنه. نیکول کیدمن درباره این فیلم گفته صحنه‌های جنسی این فیلم واقعا خسته کننده بود، ولی من با خودم میگفتم این فیلم برای پرده بزرگ ساخته شده و باید در حضور دیگران دیده بشه، اما من مطمئن نبودم که اونقدر شجاعتش رو داشته باشم. نکته جالب اینجاست که نیکول در سن 57 سالگی اعلام کرده حس میکنم بیشتر از همیشه جذابیت جنسی دارم. فیلم بیبی گرل در جشنواره ونیز اکران شد و نقدهای مثبتی به دست آورد، اما خوشحالی خانم نیکول کیدمن زیاد دوام نداشت و تنها ساعتی قبل از دریافت جایزه بهترین بازیگر زن خبر فوت مادرش رو شنید و مجبور شد جشنواره ونیز رو ترک بکنه. نیکول که پدرش رو هم در سال 2014 از دست داده بود در بیانیه‌ای گفت در شوک هستم و باید پیش خانواده‌ام برم، اما این جایزه برای مادرمه. اون من رو شکل داد، من رو راهنمایی کرد و من رو ساخت. کیدمن قبل از ازدواج با کروز با بازیگر استرالیایی مارکوس گراهام رابطه داشت. اون در سال 2003 با موسیقیدان امریکایی لنی کراویتز در رابطه بود و برای مدتی نامزد بودن. اون همچنین با رپر امریکایی کیوتیپ رابطه عاشقانه داشته. اما کیدمن در سال 2005 و در سن 38 سالگی با کسی آشنا شد که نقش بسیار مهمی در زندگی اون داشت. نیکول کیدمن با کیس اربن خواننده استرالیایی ملاقات کرد. نیکول درباره آشنایی با کیس اربن گفته میتونم بگم که 2 شخص بسیار تنها با هم دیدار کردن و اون زمان بود که تونستن همه چیز رو به همدیگه بگن. ما ترکیبی از ترسو و دلیر بودیم. اونها در سال 2006 با هم ازدواج کردن و بعدها کیدمن در گفتگویی در مورد ازدواج خودش با اربن گفته من دوست داشتم که ازدواج کنم و بعد همدیگر رو بشناسیم. میدونم که این موضوع کمی غیر عادی به نظر میرسه، اما برای من این یک فرایند بسیار طبیعی بود.
نیکول کیدمن در مصاحبه بیان کرده بود اثر عشق یا یک رابطه میتونه در طول زندگی شما باقی بمونه و تأثیری ماندگار در قلبتون بر جای بگذاره. خاطرات، احساسات و درس‌های آموخته شده از این تجربیات شخصیت شما رو شکل میده. با این حال درک این نکته ضروریه. گرچه این ارتباطات اثر عمیقی از خودشون به جا میذارن، اما لزوماً خوشبختی آینده شما رو تحت تاثیر قرار نمیدن. اولین دختر این زوج در سال 2008 به دنیا اومد و اسمش رو ساندی روز گذاشتن و دومین دختر اونها مارگارت از طریق رحم اجاره‌ای در سال 2010 به دنیا اومد. جالب بدونید نیکول کیدمن در مصاحبهش با جیمی فلن اقرار میکنه که سالها پیش تنها بوده و روی جیمی کراش داشته و از طریق یکی از دوستان مشترکشون به آپارتمان جیمی میره، اما ظاهرا جیمی از اون خوشش نیومده بود و نیکول پیش خودش فکر کرده بوده که شاید اون گی باشه. نیکول از دوران کودکی به بیماری عجیب ترس از مرغ‌ها مبتلا بوده. کیدمن در ابتدا قرار بود که در فیلم خانم و آقای اسمیت به جای انجلینا جولی نقش آفرینی کنه و در واقع نیکول کیدمن کسی بوده که براد پیت رو به عنوان نقش مقابلش در نظر گرفته بوده. البته اگر نیکول کیدمن به جای انجلینا جولی تو این فیلم بازی میکرد، احتمال داشت که نیکول همسر آقای براد پیت بشه. قد نیکول کیدمن 180 سانتی متر هستش که اون رو به یکی از بلندترین بازیگران زن هالیوود تبدیل کرده. نیکول کیدمن به زبان فرانسوی مسلطه و در چندین مصاحبه به این زبان صحبت کرده. نیکول یکی از علاقه‌مندان به خوندن کتاب هستش و کتابخونه‌های حرفه‌ای محسوب میشه. این بازیگر از عاشقان حیوانات هستش و چندین سگ و گربه داره که همواره در کنار اون هستن. نکته جالب دیگه این که نیکول یک بار تصمیم گرفت که بازیگری رو کنار بذاره و مراقب فرزندانش باشه و در مزرعه‌ای آروم زندگی بکنه تا اینکه مادرش به اون گفت فکر می‌کنم نباید تسلیم بشی و با این حرفش تصمیم نیکول رو عوض کرد. نیکول کیدمن که در 5مین دهه زندگی خودش به سر میبره، در طول دوران فعالیت هنریش نزدیک به 88 فیلم و سریال بازی کرده و برنده 1 جایزه اسکار، 1 جایزه بفتا و 6 جایزه گلدن گلوب شده. این هنرپیشه زیبای استرالیایی پس از پشت سر گذاشتن تجربیات مختلف نه تنها کمکار نشده که پروژه‌های سینمایی و تلویزیونی مختلفی هم برای طرفدارانش تدارک دیده. اون در مصاحبه درباره بازیگری گفته بود من خیلی روی شخصیت نقش‌هایی که میخوام بازی کنم وقت میذارم و به جزئیات فکر میکنم. روی صحنه که میرم با تمام وجودم اون نقش رو بازی میکنم. این روش منه. نیکول یکی از حامیان فعال حقوق زنان و کودکانه که در سال 2006 به عنوان تاثیرگذارترین افراد جهان توسط مجله تایم انتخاب شد. نیکول کیدمن یکی از تهیه کنندگان فعال در سینما و تلویزیون هستش و در بسیاری از پروژه ها به عنوان تهیه کننده هم حضور داشته. اون در سال 2002 به عنوان سفیر حسن نیت سازمان ملل متحد انتخاب شد و در برنامه‌های متعدد خیریه‌ای شرکت داشت. نیکول کیدمن در سال 2017 جایزه ویژه جشنواره فیلم کن رو دریافت کرد که این جایزه به پاس 1 عمر دستاورد هنری به اون اهدا شد. اون در طی سالها فعالیت نقش‌های متعدد و ژانرهای متفاوتی رو در کنار دیگر اسطوره‌های فیلم و سریال بازی کرده. بدون شک نیکول کیدمن یکی از بهترین بازیگرهای زن در نسل خودش محسوب میشه. اگر دوست دارین اطلاعات بیشتری درباره طلاق و زندگی نیکول کیدمن و تام کروز داشته باشید، پیشنهاد می‌کنم که حتما این ویدیو رو تماشا بکنید. جاتون اینجاست. خدا نگهدار.